نکته دیگری که هستش، آقا کوفی‌ها شیعه بودن؟ نه، کوفی‌ها شیعه نبودن، چون معاویه تعداد زیادشون رو کشت. اما این نکته بسیار مهم، ام سلمه رضوان الله علیها، ام المؤمنین و همسر نبی مکرم اسلام صلی الله علیه و آله و سلم، 1 سال بعد از سید الشهدا چی شده؟ از دنیا رفته. راوی یزید ابن ابی زیاد است، پسر برادر زید ابن ارقم. میگه حجج تو رفتم به حج، فدخلت علی ام سلمه، رفتم محضر ام سلمه رضوان الله علیها، فقالت من انت، فمن از کجا هستی؟ قلت من اهل الکوفه، گفتم کوفیه. گفت شماها این که به پیغمبر فحش میدین؟ گفتم نه قسم به خدا تو کوفه 1 نفرم به پیغمبر فحش نمیده. گفت چرا؟ مگه شما نمیگید فعل الله به علی و به من یحب علیا، خدا علی را و هر کسی علی را دوست داشت چنین و چنان بکند. و کان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یحبه، پیغمبر عاشق علی بود. شما میگید لعنت خدا زبانم لال بر حضرت علی و بر دوستداران علی. تو کوفه این شعار رایج شده بوده. ام سلمه در همون سالهای نزدیک شهادت سید الشهداست، چون گفتیم سال بعد از شهادت دیگه اصلا از دنیا رفته، در همون سالهای نزدیک شهادت سید الشهدا میگه اصلا تو کوفه ورد زبانشون دشنام به حضرت علیه. این اهل کوفه ای که دشنام به حضرت علی میدادن شیعه حضرت علی بودن. این مطلب در الشریعه آجری جلد 4 صفحه 2059، در تاریخ دمشق جلد 42 صفحه 266 و در کتب دیگری آمده.